محترم ایتالیا، دوستان گرانقدر مردم و مقاومت ایران، به همه شما که برای بررسی مسئله ایران در این کنفرانس گرد آمده اید درود میفرستم. فکر میکنم همه در این خصوص اشتراک نظر داریم که بحران ایران هیچگاه تا این حد شدت و تلاطم نداشته و هیچگاه تا این حد برای مردم ایران و منطقه و جهان خطیر نبوده. در یک سال گذشته این رژیم جنگ‌افروز سلطه خودش رو بر سوریه و لبنان از دست داده و ضعیف‌تر از همیشه است. در داخل کشور هم در محاصره خشم و نفرت عموم مردم و یک جنبش اعتراضی مستمره که در پی سرنگونی این رژیم هستند. بنابراین تلاش میکنه با اعدام، با تشدید اختناق و با گسترش پروژه بمبسازی اتمی خودش رو حفظ کنه. این رژیم در سال 1403 بر اساس آمار اعلام شده 1150 نفر رو اعدام کرده. سال جدیدم باز سال استمرار اعدام هاست. فقط در روز 19 فروردین، یعنی یک هفته پیش، 5 زندانی سیاسی رو، اون هم بعد از 10 سال زندان و شکنجه، حلق‌آویز کرد. در سالهای گذشته خامنه‌ای هر بار در مواجهه با قیام‌ها فرمان کشتار صادر می‌کرد. حالا چنان در بن بسته که پیشاپیش فرمان سرکوب و کشتار میده. اون اخیراً گفت اگر به فکر این باشند که در داخل کشور فتنه راه بیندازند، مثل سالهای قبل جوابشان را خود ملت، منظورش قوای سرکوبه، خواهند داد. دوستان گرامی، مهمترین حقیقت در مورد وضعیت ایران اینه که رژیم حاکم در شرایط سرنگونیه. بنابراین راهی جز سرکوب و غارت بیشتر در مقابل خودش پیدا نمی‌کنه. راهی که در شرایط کنونی خشم و انزجار مردم و جوانان شورشگر رو دوچندان می‌کنه. به رغم این جامعه جهانی و به ویژه اروپا از فقدان راه حل مشخص و مؤثر در قبال مسئله ایران رنج میبره. هر تلاشی برای تغییر رفتار رژیم آخوندی یا حتی راضی کردن اون به کاهش نسبی ستیزجویی برای رژیم فرصت سازیه و برای جهان ناامنی بیشتر. اما باید بگم که سردرگمی ها در غرب ناشی از اینه که راه حل واقعی، یعنی مردم و مقاومت ایران رو به مدت طولانی نادیده گرفتند. این جزئی از سیاست شکست خورده مماشات با این رژیم ضد انسانی و ضد ایرانی در این چند دهه است که منافع کوتاه مدت دیپلماتیک و تجاری رو بر مصالح استراتژیک برتری داده. اما حالا مبادلات اقتصادی اروپا با ایران هم به نازلترین حد سقوط کرده. در نتیجه هم منافع کلان اقتصادی رو از دست داده و هم زیانهای کلان جنگ افروزی آخوندها نصیبش شده. اونقدر دست روی دست گذاشتند که پهپادها و موشکهای رژیم در اوکراین به زمین نشست و تروریستاش سیاستمداران غربی رو در فرانسه، آمریکا، آلبانی و اسپانیا در روز روشن هدف قرار دادند. 2 دهه پیش در اجلاسی در مجمع پارلمانی شورای اروپا راه حل سوم رو در قبال مسئله ایران پیشنهاد کردم و گفتم جامعه بین المللی ملزم به انتخاب بین آخوندهای مجهز به بمب اتمی یا جنگ نیست. یک راه حل سوم وجود داره و اون تغییر دموکراتیک به دست مردم ایران و مقاومت سازمان یافته اونهاست. و بگذارید امروز تاکید کنم که مردم ایران به چیزی کمتر از سرنگونی دیکتاتوری دینی و برقراری یک جمهوری آزاد و دموکراتیک رضایت نمیدهند. یک ایران آزاد
با نفی دیکتاتوری های شاه و شیخ، یک ایران غیر اتمی با جدایی دین از دولت و برنامه 10 ماده‌ای مقاومت ایران. همچنان که هفته گذشته به جلسه‌ای در سنای آمریکا گفتم، این رژیم هرگز از سرکوب و صدور جنگ و تروریسم و برنامه اتمی دست بر نمی دارد. تجربه 46 سال گذشته نشون داده که به هیچ قول و تعهدی پایبند نیست. بعد از افشای سایت‌های مخفی هسته‌ای توسط مقاومت ایران در سال 1381، خامنه‌ای حتی به لاک و مهر شدن سایت‌های غنیسازی اورانیوم تن داد، اما 1 سال بعد همه لاک و مهرها رو شکست و فعالیت اتمی رژیم رو گسترش داد. بله، کلید مسئله ایران در دست مردم و مقاومت ایران است. جنگ افروزی رژیم را میتوان متوقف کرد، اما راه آن سرنگونی رژیم است. دست آخوندها را از بمب اتمی میتوان کوتاه کرد. راه آن به زیر کشیدن این استبداد وحشی است. به تروریسم اون در سراسر جهان میتوان پایان داد، ولی راه اون پایان دادن به حکومت پدرخوانده تروریسم دولتی است. آری، با مقاومت سازمان یافته و قیام و ارتش آزادی مردم ایران میتوان و باید به استبداد دینی حاکم بر ایران پایان داد. و اجازه بدین اضافه کنم که اگر اروپا در پی یک روابط اقتصادی فعال و شکوفا با ایران است، برآوردن چنین انتظاری در ایران نیمه ویران کنون دیگر محال است. اقتصاد ایران تنها با پایان دادن دیکتاتوری دینی و استقرار یک نظام دموکراتیک که مشارکت فعال مردم رو امکان پذیر کنه شکوفا می شود. این همون رسالتی است که مقاومت ما بر عهده دارد. راستی در حالی که پارلمان اروپا بارها در قطعنامه‌های متعدد خواستار لیست‌گذاری سپاه پاسداران رژیم شده، چرا دولت‌های اتحادیه اروپا در این تصمیم گیری تعلل می‌کنند؟ حرف ما این است که سرخم کردن در برابر دیپلماسی گروگانگیری آخوندها، تحمل عوامل و جاسوسان وزارت اطلاعات رژیم در اروپا، بازگذاشتن درها به روی وابستگان رژیم حتی در بالاترین دوایر سیاسی غرب، راه گشودن برای شیطانسازی و بکارگیری بزرگترین سانسور قرن علیه جنبش مقاومت و چشم بستن به سوء استفاده های رژیم از بازارها و حتی دانشگاه های اروپا برای تهیه تأسیسات اتمی و پهپادهای جنگی باید خاتمه پیدا کند. زمان آن است که اروپا با اتخاذ یک سیاست قاطع در قبال رژیم آخوندها در کنار مبارزه مردم ایران برای آزادی و دموکراسی قرار بگیرد. از ایتالیا در این شرایط انتظار داریم که پیشگام موضع تازه‌ای از جانب اتحادیه اروپا باشد که بر اساس آن 1. مشروعیت مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم و نبرد جوانان شورشگر با سپاه پاسداران را به رسمیت بشناسد. 2. خواهان ارجاع پرونده نقض فاحش و مستمر حقوق بشر به شورای امنیت شود تا سردمداران رژیم در برابر عدالت قرار بگیرند. 3. با به کار گرفتن بند ماشه در قطعنامه 2231 همه قطعنامه‌های شورای امنیت ملل متحد در رابطه با پروژه های اتمی رژیم را فعال کند و تأسیسات اتمی آن را جمع کند و رژیم آخوندی را به عنوان تهدید مبرم صلح و امنیت جهان ذیل فصل 7 منشور ملل متحد قرار بدهد و سرانجام رو در روی فشارها و توطئه‌های
دیکتاتوری دینی از حقوق اساسی مجاهدان اشرف 3 در برخورداری از آزادی بیان و تجمع در چارچوب قوانین به رسمیت شناخته شده بین المللی مانند کنوانسیون 1951 پناهندگی و کنوانسیون اروپایی حقوق بشر حمایت کند. قهرمان تاریخی ایتالیا گاریبالدی گفت بگذارید برای آزادی بجنگیم، حتی اگر همه چیز را از دست بدهیم، زیرا بدون آزادی هیچ چیز ارزش ندارد. این همان اعتقادی است که امروز کانون‌های شورشی رزمندگان آزادی ایران سر لوحه خود دارند و برای آن مبارزه می‌کنند. از همه شما متشکرم.